شکر داروی دیقات جگر مشکی خودن عطری فرنگ هر یک دیهات بای دیگر هر کس خرد از مالی ما ارمان نماند در دلش کامش شود پر از عسل خوشبوی گردد منزلش هر کس خرد از مالی ما ارمان نماند در دلش کامش شود پر از عسل خوشبوی گردد منزلش پشیمان میشوید به پول خریداران شما عمر به حسرت میروید هر کس خرد از مال ما ارمان نماند در دلش هر کس خرد از مال ما ارمان نماند در دلش کامش شود پر از عسل خوشبوی گردد منزلش کامش شود از عسل خوشبوی گردد منزلش کامش شود پر از عسل خوشبوی گردد منزلش کامش شود پر از عسل خوشبوی گردد منزلش مردمی دارد نوید ورنه پشیمان میشوید به پول خریداران شما عمر به حسرت میروید انا حلوایی پشمک همش آبی ربنا
هر کی خورد میکند صد توبه از این خوردن آب. هر کی خواهد خودکشی تازد و پیشی آن طبیب. هر کی خواهد خودکشی تازد و پیشی آن طبیب. گردد از هر دارویش مرگی مفاجات نصیب. گردد از هر دارویش مرگی مفاجات نصیب. ای جانی من قربانی تو لب کشان. جامعی زرباب پوش و سللک لک خامه کن. عشقم از خون ساز و عیش و عشرتی شاهانه کن. زند از 9 را 30 سودا به ملال. زند از 9 را 30 سودا به ملال. 30 سودا به ملال. الحذر کو از چنین سوداگران. ای لب کشان ای الحذر کو لب کشان. کبوتر در فضا آزاد و رقصان بود. یارای و قصری شاه آوردند و مرغی بسته پا کردند. کیستان خوشخوان قلندر نه مگر
را آواره و غمگین نوا کردن. این منم خواننده مشهوری ماست، نه این کدام یک قلندر یا گدا، بیچاره چرا حالش خراب، چرا در اضطراب. اوی منم دور از تو سرگردان، غریب و در بدر حیران یارای، ولیکن هرچی باد آباد میکشم در این میدان یارای، جانای یارای، که یا وصلی تو را یابم و یا در خاک و خون خوابم، رخ از این ره نمیتابم، این ننگ از بهی مردان چون من مدد راه درایم نزد شاه را بر راحت ها انا را کشای در تا درایم، نگاری من اینجاست، اسیرت کم این تیزاری من اینجاست. آی یارای، نمان صبری دل و قوتی تنم بیو، قرار و طاقت و صبرم مدار من اینجاست. آی یارای، عاشقی کام دل بود است، کام دل کیست؟ مران که آمدم با امید دیدن یار، امیدی خاطر امید وار من اینجاست. حیات تلخ گردیده است برای من بیار، اساس زندگی خوش گوار من اینجاست. آی یارای، خوشم خفا مکن، اینجا به تو بازار نیست. آن دلایم از وی بر کسی آزار نیست. نه
مکن اینجا و تو بازار این چی فریاد است در میدان برو بین زودتر یک مسافر تار بر دست آمده است زودتر کن بایسی فریاد و غوغا را بیان یک مسافر تار بر دست آمده است نامش مدن همسر من حافظی خوش آمدن بیگذار درآید از متاعی هنر چی داری برار این خریدارها تو این بازار دوستم کار را به کار درار از شکر یک سرود تازه برار سنجیدنت این ما هنر ای تاری من هم در وطن باید به جوش آغاز من اشعار من یک دم بنیکی یاد بکنای ایامی وصلی یاری من هم در وطن هم در سفر هم رهی شام و سحر جست و کجا باشد دیگر هم دردم و هم کار من هرگه تو را گیرم به دست گردد دلم از شب مست ای دل تو هم فریاد بکن غمهای خود برباد بکن یک دم بنیکی یاد بکنای ایامی وصلی یاری من
قدی بلند مقام جایی تو بزمی ما نبینی هوا سربری مطربانی خزرم باش شهرت افزایی شانی خزرم باش ای حضوری مقدمم در زندگی برهانی من ای حضوری مقدمم در زندگی برهانی من برده بودم زنده‌ام کرد بیا اجرایی من برده بودم زنده‌ام کرد بیا اجرایی من انتظاری داشتم در کلبه‌ی ویرانه انتظاری داشتم در کلبه‌ی ویرانه کلبه‌ی ویرانه یوسفیستان در بسش کلبه‌ی احسان من یوسفیستان در بسش کلبه‌ی احسان من یوسفیستان در بسش کلبه‌ی احسان ماری ما بوسی تو هر جا سبزه سر بکشی ماری ما بوسی تو هر جا سبزه سر بکشی داشت با خود نسخه از هیچ جانی من داشت با خود نسخه از هیچ جانی من هر کجا میخواد آواز بگاشی ناز کرد ما را بیشتر میکشید ما شدی نامی من دیدی نامی من میخواستم دست خیالش آورم نوایی روزی طاقت در جامانی من نوایی روزی طاقت در جامانی آنچه شاه بحری گردنی من داد به که زبر و پای تو بار این چی به حرمتیست به آداب بدار یا مگر در خوابی به ادب توبه کن نزین کردار هدیه شب تبرکی بردار عاشقی حسن و صنعت هستم من نه که زراف زر پرستم من نزد این دو پرهنر دلبر چیست خدری همایل و زر آنکه قدری سخاوتم نشناخت هدیه‌ام را به پای زن انداخت ننماید به چشم من دیگر پیکونه دشت
چو سگ از این کشور ای تکبر مجاز خام خیال کره تخت و تاج و جاه و جلال در سرت جای اقبال و هوا چون دهل اینقدر نکن خلقها ستمت خلق را رسید و جان هند زندان شد تو زندان باد تو زندان باد تو زندان باد خامدی را به دامت افکندی سلطتی او را نمودی بندی خستد اکنون همین که با تصویر از همایل به من زنی زنجیر نه من آزاد آهای کوهم سر به زنجیر مثل سگ ندیدم باز زبانت بریده بود از کام عزم شاهی نکوچه ای عام در زبانی درازنین فریاد نوحهی مرگ تو مگر جلاد جهان مستی داری جامی شما
خدمتت مکن بسیار ببر او را خودت بکش مدار قدم میزنم و جان بیدار سرم بلند و دلم روشن است محبتی نمیرد عشقی جوانی بسد شکنجه و جان
گناهم نیست غیر از عشق آزاد. چرا سرخم شوم در نزد جلاد؟ در اینجا خم شود بگذار سری وقتی دزدان آدمیزاد. تو امر و فرمان نیست. یا که ره بکند بر جانش، بر دلی فرهمد و هرمانش. رحم جان در وجود مایان نیست. هرچه باشد از گناه گذره، میتواند از گناه گذره. این درخت مرد اینجاست، میوه‌اش یکم شود چی خطاست. شما سر دوستی مدنه، دوستانه یگانه نوش کنه. بادلی هم شکستنه دارد، خاک بادم دیدنه دارد. من خودم شرمنده در نزد شما از این عمل، لیک از اجرای حکمی چگونه سر کشم. امرشم مرگی مفاجات از در سر بلمسم. من خودم گشته میروم حالا، اندکی فرصتم دهد فقط از برای نگاه. فرصت نیست. 2 دقیقه 1000 ساعت نیست. بگذار پیدا کنم آنها. گم شود حق و ناحق، بودنش کار شما نیست. برادران و خواهران، حق از گفتار شما. من در این دوران حقانی طرفدار شما. من به امیدی عدالت جنگ بردم سالها، نه برای آن که گیرد از ظلم پادشاه. ایتی آن
چون جلگ و جلال ها چون بازی ها همه بلباز رفتند و من قاتل شدم در انتها دستی ترینم را خود کشم باید بدار حکم شاین است اما نستم منو بکار رمضان تو از مردن خلاص
سپهسالار و اجرای فرمانتان حاضرم. اتنز چی کردی تو؟ بیان کن طبع رفتاری جنگ. شام اباکان همانندی سلام از هر طرف روانش شوری چیان سرمسر، روانش شوری چیان سرمسر. چی دهقان چی کاسب جوان است تا پیر، مسلح همه با کمان است و پیر، مسلح همه با کمان است و پیر. ایفایا عجب مردی بازدل بودی که از بالا چون هراسان شدی. چی شد لشکری 100,000 ایمان کجایند گرگانی شمشیرزن، کجایند گرگانی شمشیرزن. شاه عالی مقام همه خلق خسمت، شمار و ملک ها فرو ریختند. پریشانی در بین لشکر و نصفش به منصور همراه شد. ارزیدی یک اردوی با انتظام چی می آید زی دستی خلقی عوام، چی می آید زی دستی خلقی عوام. خاک بر سری چند و خاک بر سری چند و سر لشکر. شورشگران هستند به هر دو کنار، در چنین حالت نمی آید زی دستم هیچ کار. آورده تبل جنگ بینوازم، پیر و برنا به جنگ برخیزم. از کمان و کمند تا کلتک، از کمان و کمند تا کلتک. هر یکی هست ده یک چاه و خندک کنند در هر جای شورشگران به خاک کنند، جای شورشگران به خاک کنند. به ابان سر زنند چاک کنند. هر کی منصور را ببرد سر، مهدی همش با وزنی آن سر زد، با وزنی آن سر زد. هر کسی کی سری مدام میبورد، کنده پیشکش با وی بیگردد. رفتم به اجرای امری شاهنشاه، بیرو خدا یارت باد. این همه فدای و نیزای و فساد، اصلا از بچی کنده سر زد. چشمه این فتنه ها گوی به جای مدن کشند بدار. حضرتم تدبیر کامده را بزید شاریش استفاده ببرم. منصور اومدن افتن اگر بر دستی ما
در دستیم و کاسه‌ای سرهایشان را جامی می‌ساختم جامی می‌ساختم جسمشان را مثل بز در بزکشی می‌تاختم مینعت را کار فرما روباهی دانای من یافتم تقدیری کنده هم تمام مینه ای جادوگران رقص می‌کن فتنه‌های نو سر کرد خبر ندارم تقصیر این همه شور و شر برای تو شد جان ما در خطر برای تو شد گر بخواهی که امان مانی هم دل شاه را نرنجانی بنویس نامه به نام مدن بنویس
شوخ جوانی بود حسرتی دل نبود زبانی بود پس نانگیز اینقدر بلوا تو به منصور هم بگو این را بگو این را بگو بنویس ننویسی بلای جان خودی با حیاتت ویدا کن آبادی یارم از زندگی خلانی تا زنده هم آزادم از زندگی خلانی تا زنده هم آزادم شاشری بودم یارم مردی همت یارم از زندگی قسمت داده بیش از تن بس است لایق قسمت خودی هر یک کس است هموطنها مثل من به خانمانهای سمان وقتی آن شد که نقار خود کشم در تلاش وقت خود کوشش کنه زیدی به داد و ستم شورش کنه بلکه خواهد که قصاصش گیرد از شاه و وزیر گیرد این تیر و کمانها را دستان مسلمان بشویم انتقام در همه شهر و دهر دارد خیام پیش کردی تا خواهد